درود و مهر به همه شما همراهان من در چنل راز. از خدا میخوام که هر کجای دنیا که هستی لبت خندون باشه، دلت شاد باشه و امیدوار زندگی کنی و بپذیریم، همین لحظه رو بپذیریم و بلد باشیم مهارت در لحظه زندگی کردن اون رو توسعه بدیم. از خدا میخوام که بتونیم ببخشیم هم خودمون و هم دیگرانو و هر چقدر که امکانش هست این کینه رنجش ها در ما کمتر بشه، یادمون بره. نه به خاطر اینکه از روی سخاوت، از روی اینکه ما نیاز داریم دلمون صاف باشه. دلمون صاف باشه میتونیم با خدای خودمون نزدیکتر باشیم. دلمون صاف باشه، اون نیرویی که توی زندگیمون ما رو به حرکت وامی داره و مسیر رو به ما مثل یک قطب نما نشون میده واضح تر میشه، شفاف تر میشه. کدورت ها توی زندگیمون کم رنگ باشه. هرچی که امیدوارانه تر جلو میریم اونجوری نشونه ها توی زندگی ما پررنگ تر میشه و من و تو رفیق بی‌تعارف به نشونه توی زندگی نیاز داریم. برای اینه که الان اینجا با هم همسفریم. من سکوت میکنم تا تو تمرکز کنی، بتونی از هیاهو و شلوغی‌های روزمره فاصله بگیری. میخوام بذاری بیرون در اون چیزی که تا قبل از شنیدن این پیام داشتی به خاطرش فکر میکردی، داشتی به خاطرش تقلا میکردی، داشتی به خاطرش برنامه ریزی میکردی، داشتی به خاطرش 2 تا 4 تا میکردی. نه به خاطر اینکه مهم نیست، به خاطر اینکه الان وقت با دل بودنه. الان وقت اینه که گاردت باز باشه برای دریافت پیام الهی، اونم از زبون کی؟ لسان و غیب حافظ شیرازی. پس من سکوت میکنم تا بار دیگه تو تمرکز کنی. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز از حافظ شیرازی، غزل 483. سحر گه ره روی در سرزمینی، همین گفت این معما با قرینی. که ای صوفی شراب آنگه شود صاف، که در شیشه برآرد اربعینی. خدا زان خرقه بیزار است 100 بار، که 100 بت باشدش در آستینی. مروت گرچه نامی بی نشان است، نیازی عرضه کن بر نازنینی. ثوابت باشد ای دارای خرمن، اگر رحمی کنی بر خوشه چینی. نمی بینم نشاط عیش در کس، نه درمان دلی نه درد دینی. درونها تیره شد باشد که از غیب، چراغی برکند خلوت نشینی. گر انگشت سلیمانی نباشد، چه خاصیت دهد نقش نگینی. گرچه رسم خوبان تند خویی است، چه باشد گر بسازد با غمینی. ره میخانه بنما تا بپرسم، مآل خویش را از پیش بینی. نه حافظ را حضور درس خلوت، نه دانشمند را علم الیقینی. بریم با هم یه نگاهی به تاریخچه این غزل 483 بندازیم قبل از اینکه بخوایم یک نگاهی به ابیات و پیام الهی کلیش داشته باشیم. این غزل توی سالهای آخر عمر حافظ سروده شده، همون دوره‌ای که شیراز حسابی به هم ریخته و پر از هرج و مرجه. حافظ توی 2 بیت اول این غزل داره به یک سری نکته‌های عارفانه اشاره میکنه. ماجرا از این قراره که یک رهرو یا
سالک راه خدا با یک صوفی ریاکار هم صحبت میشه و یه سری حرفهای پیچیده و عمیق و با هم در میون میذارن. توی بیت اوله که میگه سحرگه ره روی در سرزمینی، همین گفت این معما با قرینی. میگه یه نفر سحر وقتی که همه خواب بودن تو یک مسیر ناشنا راه افتاده بود و با یکی همراه شده بود و با هم دیگه درد دل میکردن. حافظ معتقده که دمدمای صبح، اون موقعی که یکم حالت عرفانی داره، ذهن انسان سراغ سوالهای عمیق‌تر و پیچیده‌تری میره که ای صوفی شراب آنگه شود صاف، که در شیشه برآرد اربعینی. میگه آهای آدم اهل سلوک، شراب وقتی صاف و زلال میشه که یک مدت طولانی بمونه و تنشین بشه. اینو یک نگاه دیگه بخوام بهش داشته باشم که الان به ذهنم میرسه، چقدر مصداق داره توی زندگی من و تو. خب نگاه کن، داره میگه که شراب آنگه شود صاف که در شیشه برآرد اربعینی، یعنی چله بیفته، یعنی 40 روز بگذره. انسان کی عاقل تر میشه، کی بالغ تر میشه؟ موقعی که در دوران میانسالی خودشه، از اون شلوغی و عجله کردن توی زندگی در بیاد. میگه اون موقع شفاف میشه. میگه هیچی توی زندگی فوری به نتیجه نمیرسه. هر چی قرار ارزش داشته باشه زمان میخواد. اینو به من و تو جوون داره میگه. اینو به من و توی داره میگه که خیلی از موقع ها همه چیزو زود و زیاد و زیبا میخوایم. میگه اینجوری نیست بازی. اگر میخوای اون معرفت اصلی توی زندگی نصیبت بشه، زمان میخواد. خدا زان خرقه بیزار است 100 بار، که 100 بت باشدش در آستینی. حافظ رک میگه خدا از اون آدمایی که ظاهرشون خیلی مذهبیه ولی باطنشون پر از ریا و خودخواهیه خوشش نمیاد. خرقه و لباس مقدس وقتی فایده داره که دلت هم پاک باشه، و یعنی آدم میتونه 1000 تا ادا در بیاره ولی تو دلش 100 جور وابستگی و بت داشته باشه. مروت گرچه نامی بی نشانه است، نیازی عرضه کن بر نازنینی. مرام و مردونگی تابلو اسم خاص نداره. انسان بودن و با 4 چوب زندگی کردن شرایط عجیب و غریبی نمیخواد. اگه یه جا به چیزی نیاز داری کمک بخواه. دچار غرور نشو، دچار تکبر نشو که من نباید کمک بگیرم، من اگر کمک بگیرم بده و ولش کن، بذار بگذریم، حالا یه جوری پیش میره. میگه نه، میگه آگاه بودن و انسان خردمند کسیه که بجاش کمک بگیره و این نشانه ضعف نیست و نشانه به شدت شجاعت کمک گرفتن. ثوابت باشد ای دارای خرمن، اگر رحمی کنی بر خوش چینی. اگه توی زندگی از یک مسیری گذشتی، به یک سرانجام نسبی رسیدی، یک شرایط استیبل توی زندگیت داری، یک سرپناهی داری و دستت میرسه که به یکی کمک کنی، حتما این کار رو انجام بده. ثوابت باشد ای دارای خرمن، اگر رحمی کنی بر خوش چینی. اگه یه ذره دست اون آدم نیازمندو بگیری هیچی ازت کم نمیشه. دنیا وقتی سر جاش میمونه که آدمای سیر حال گرسنه ها رو بفهمن. نمیبینم نشاط عیش در کس، نه درمان دلی نه درد دینی. حافظ میگه دور و برمو نگاه میکنم، انگار هیچ کس حال دلش دیگه خوب نیست. نه کسی واقعا خوشحاله، نه کسی دنبال درمان دلشه. حتی اون درد معنوی که آدمو تکون بده هم تو دلها دیگه کم شده. نگاه به دور و برمون میکنیم، میبینیم که هیچی انگار سر جاش نیست، ولی قرار نیست شرایط اینجوری باشه.
درونها تیره شد باشد که از غیب چراغی برکند خلوت نشینی. دلا تیره و گرفته، انگار یه غبار سنگین روشون نشسته. شاید فقط یک نور از یه جای نادیدنی بتونه این تاریکی رو کنار بزنه. اون نور معمولاً توی خلوت پیدا میشه، وقتی آدم با خودش تنها میشه. باز برمیگردیم به همون اول پیام که برای روشن شدن شرایط، برای بهتر شدن اوضاع به یک سکون نیازه. موقعی که دیگه نمی جنگی، موقعی که دیگه کوتاه میای، پذیرش شرایط باعث میشه که همه چی تغییر کنه. گر انگشت سلیمانی نباشد چه خاصیت دهد نقش نگینی. میگه اگه قدرت و معنا پشت چیز نباشه، هر چقدر هم قشنگ باشه فایده ای نداره. نگین خوشگل، اون انگشتر زیبا، وقتی زرق و برق داره که آدم باطنش خالی نباشه، موقعی تو میتونی به اون کمال برسی که هم از درون هم از بیرون یک یگانگی و یک هماهنگی وجود داشته باشه. من و تو نمیتونیم فقط ظاهر قضیه رو درست کنیم و انتظار داشته باشیم که همه چی درست پیش بیاره. اگرچه رسم خوبان تند خوییست، چه باشد گر بسازد با غمینی. میگه قبول دارم بعضی آدمای خوب اخلاق تند دارن و سخیرن، ولی چی میشه اگه یکم با دل شکسته ها راه بیان؟ یه ذره مهربونی میتونه حال یه نفر رو زیر و رو کنه. ره میخانه بنما تا بپرسم مآل خیش را از پیش بینی. میگه راه جایی رو نشونم بده که توش ریا نباشه. میخونه یعنی جایی که آدم نقابش رو بر میداره و راست میگه. اونجاست که آدم میتونه از ته دل بپرسه آخر عاقبتش چی میشه. نه حافظ را حضور درس خلوت، نه دانشمند را علم الیقینی. آخرش حافظ با یه فروتنی میگه نه من حافظ به یقین مطلق رسیدم، نه حتی دانشمندا همه جوابا رو دارن. پس هیچ کس حق نداره ادعای همه چیز دونی رو بکنه. هممون در حال یادگیری هستیم. بریم با هم سراغ پیام کلی و الهام بخش این غزل. به نظر من که واقعا شگفت انگیزه. چقدر مصداق داره تو این زندگی امروز من و تو. پیام کلی میگه الان تو یک دوره شلوغ و گیج کننده ای از زندگی هستیم. میگه دور و برت پر از حرف آدم و ادعاست. دور و بر اون شلوغ شرایط اصلا عجیب غریبه. ظاهرا نمیدونیم کدوم کار درسته، کدوم انتخاب صحیحه و کی چه حرفی رو میزنه. میگه دور و بر اون پر از آدمای پرمدعاست. حافظ بهت میگه گول ظاهر آدما رو نخور. هر کی که لباس درست و حسابی پوشیده یا حرف قشنگ میزنه لزوما دل صاف و نیت خوب نداره. مهم اینه که تو خودت دلت رو صاف نگه داری، نه اینکه بخوای شبیه بقیه نقش بازی کنی. این پیام بهت یادآوری میکنه که هیچ چیز درست و حسابی توی زندگی من و تو نمیشینه با عجله کردن. اگر منتظر نتیجه‌ای، چه توی عشق، چه کار، چه مسیر زندگی، باید صبور باشی. همونطور که شراب باید زمان بخوره تا صاف بشه، حال و روز تو هم با گذر زمان جا میفته. الان شاید حس کنی همه چی گره خورده و دلها سرد و گرفته است، ولی این به این معنی نیست که زندگی دوچاره بنبسته. فقط زمان میخواد. حافظ میگه اگه حال دلت خوب نیست یه کمی شلوغی رو بذار کنار، با خودت خلوت کن. توی اون خلوت و سکون جواب خیلی از سوالات رو توی تنهایی خودت دریافت میکنی، نه تو حرف مردم.
به ظاهر چیزا دل نبند، نه به مقام، نه به پول، نه به آدمایی که فقط ادعا دارن. اگه با دل صاف جلو بری و حق تو بخوای از زندگی به درستی بگیری، فقط در آرامش امکان پذیره. یعنی اگه بخوام تا اینجای پیامو یک جمع‌بندی ساده کرده باشم، پیام واضح، روشن، پرمعنا، پرواضح میگه صبور باش. یعنی خودت باش، به دل و درونت گوش بده و بدون که حتی آدم‌های بزرگم همه جوابا رو ندارن. تو مسیر خودت به تو ادامه بده. قرار نیست با یه روز، 2 روز، یه هفته، شاید حتی 1 سال، 2 سال تو مطمئن بشی که سر جای درست هستی. و چقدر قشنگه که من و تو بلد باشیم که از مسیر زندگی لذت ببریم. انقدر خودمون رو شلوغ نکنیم، انقدر ذهن خودمون رو برای موفقیت قلاب نکنیم توی آینده که اگر فلان اتفاقی بیفته، فلان ازدواج واسم رخ بده، فلان موقعیت شغلی، فلان نمیدونم مسیر یا هر موضوع دیگه که اصلا نمیخوام مثال بزنم. انقدر اون وقت داخل پرانتز باید مثال بگیم که اصلا شاید از هدف این صحبت دور بشیم. ذهنتو به آینده گره نزن، یاد بگیر همین الان، امروز تو لحظه باشی. حتی اگه الان همه چی مبهمه، روشنایی درست وقتی میاد که عجله نکنی و خودت باشی. پیام میگه الان وقت تصمیم‌های هیجانی نیست. همه چی قراره به زمان خودش اتفاق بیفته. به مسیرت اعتماد کن و صبور باش. به ظاهر آدما ادعاشون دل نبند. چیزی که موندگاره صداقت و دل صافه. اگه یکم با خودت خلوت کنی، از شلوغی فاصله بگیری، جواب خیلی از سوالها خودش میاد. این بود پیام امروز. امیدوارم فارغ از اون نیتی که داشتی، یه چیزی، یه گوشه از این پیام پس ذهنت باقی بمونه که یه روزی سر بزنگاه یادت باشه و بتونی تصمیم درست رو بگیری. به قول سپهری که میگه زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.